everyone, how are you doing today? Hope you are doing great and welcome back to another English class with us, Learn and Enjoy. In today's lesson, we are gonna learn 12 words from lesson 31 of 504 absolutely essential words in English. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس 31 از مجموع درس‌های 504 واژه کاملا ضروری زبان انگلیسی از مجموعه Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. و اما قبل از شروع درس یادتون نره حتما ما رو سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Word number 1. Commuter. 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 The stress is on the second syllable, on M, commuter. One who travels regularly, especially over a considerable distance between home and work. خب کلمه commuter اسم هست، اسم فاعل هست و به کسی گفته میشه که به طور مرتب regularly مسافت قابل توجهی رو بین خونه و محل کارش تردد می کند، می پیماید. travel رو در این تعریف به عنوان سفر کردن نمیگیم. در واقع منظور از کامیوتر همون مسافر درون شهریه. شنیدین حتما که میگن سفرهای درون شهری، یعنی اون مسافتی که ما از خونه به محل کار میریم و برمیگردیم و اون کسی که این مسافت رو میره میشه کامیوتر. Example A. The average commuter would welcome a chance to live in the vicinity of his or her work. خب اینجا the average commuter دی که اومده قبل از commuter این رو به عنوان یک اسم جنرال، یک اسم عام در نظر گرفته. یعنی عموم مسافران درون شهری یا بیشتر مسافران درون شهری از هر فرصتی برای زندگی در نزدیکی محل کارشان استقبال میکنند. vicinity رو در درس‌های قبل خونده بودیم، به معنی مجاورت و نزدیکی میشد. Example B. Have your commuter's ticket verified by the conductor. خب verified یعنی چک شدن، تایید شدن. conductor به کنترلچی بلیت معمولا توی قطار و اتوبوس گفته میشه. یعنی بلیتت رو به کنترلچی بده که اون رو تایید کنه. Have your ticket verified یعنی بلیت رو بده که یک نفر برات تایید کنه. این جمله و این ساختار جمله سببی هست که در درس هامون این رو خواهیم داشت. Example C. A novel educational program gives college credit to commuters who listen to a lecture while they are traveling to work. Novel means new یعنی یک برنامه آموزشی جدید به مسافرین درون شهری که هنگام رفتن به محل کار به سخنرانی یا به درس گوش میدن. لکچر رو اینجا سخنرانی میتونیم بگیریم یا درس. به درس گوش میدن مدرک دانشگاهی اعطا میکنه. خیلی هم برنامه خوبیه. Word number 2. Confine. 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 The stress is on the second syllable on F. Confine. C-O-N-ش رو هم که با شوا میخونیم. Confine means keep in, hold in. خب keep in یعنی در جای نگه داشتن. در واقع یه جورای معنی محبوس کردن، حبس کردن و زندانی کردن میده. Example A. The fugitive was caught and confined to jail for another 2 years. Fugitive به معنی فراری بود، یعنی فراری دستگیر شد و 2 سال دیگر در زندان محبوس شد. Example B. A virus that was circulating in the area confined Al to his house. یعنی ویروسی که در منطقه منتشر شده بود، circulating در حال انتشار بود، ال را در خانه‌اش حبس کرد. Example C. Polio confined President Roosevelt to a wheelchair. پولیو بیماری فلج اطفال هست. اسم کاملش رو در دیکشنری اگر سرچ کنید، خب صبر کنید من الان بهتون میگم چون این اصطلاح کمی اصطلاح تخصصی تر هست. این کلمه هست پولیو میلیتیک.
poliomyelitic به معنی فلج اطفال که دیگه چون کلمه طولانی و علمی است به عنوان پولیو هم میشناسنش. یعنی بیماری فلج اطفال رئیس جمهور روزولت رو در ویلچر محبوس کرد. Word number 3. Idle. Idle. Idle means not doing anything, not busy, lazy, without any good reason or cause. To waste, especially time. خب کلمه idle، البته ما یه idle دیگه داریم که دقیقاً کلمه شماره 4 هست و اون رو هم خواهیم خوند، اما این هم idle هست، یک جور تلفظ میشن. It is both an adjective and a verb. در مفهوم adjective یا صفتش یعنی کسی که هیچ کاری انجام نمیده. Not busy، کسی که مشغول نیست. Lazy، تنبل. Without any good reason or cause، بدون هیچ دلیل یا علت خوبی، علت خاصی. به عنوان فعل to waste به خصوص برای کلمه time استفاده میشه، یعنی وقت هدر دادن، وقت تلف کردن. Example A. Any attempt to study was abandoned by the student who idled away the morning. خب فاعل جملمون student هست. By the student any attempt to study was abandoned. این جمله اول جمله مجهول هست همونطور که میبینید، اما فاعلش رو داریم by the student و این student اینجا توضیح هم داره، دانشجویی که. پس ما میتونیم این رو کلا بیاریم و در ابتدای جمله معنی کنیم و بگیم دانشجویی یا دانش آموزی که تمام صبح خود را به بطالت گذروند یا تمام صبح خود را تلف کرد، از هر تلاشی برای مطالعه دست کشید. Abandoned. Example B. The idle hours of a holiday frequently provide the best time to take stock. The idle hours of a holiday frequently provide the best time to take stock. یعنی اوقات بیکاری یا ساعات بیکاری در یک تعطیلی frequently اغلب بهترین زمان برای سبک سنگین کردن کارهاست یا برای ارزیابی کارها، بررسی کارها. عبارت take stock رو داریم. take stock به معنی ارزیابی کردن که ما اینجا سبک سنگین کردن معنیش کردیم. And example C. Do not deceive yourself into thinking that these are just idle rumors. یعنی خودت رو با این فکر فریب نده که اینها فقط شایعات بیهوده‌ای هستند. اینو باید جدی‌تر مسئله رو در نظر بگیر. خودت رو با این افکار فریب نده که اینها فقط شایعات بیفایده‌ای هستند. Word number 4. Idle. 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 خب همینطور که میبینید بهتون گفتم در کلمه شماره 3 ما idle داشتیم. IDLE بود سپلینگش. کلمه شماره 4 همونطور که میبینید IDOL هست. به لحاظ تلفظ یکی هستن، به لحاظ نگارش متفاوت هستن. Idle. A thing, usually an image that is worshipped. A person or thing that is loved very much. خب کلمه idle یعنی چیزی یا معمولا تصویری که اون رو میپرستنش، عبادتش میکنن یا ستایشش میکنن. و معنی دومش a person or thing، کسی، شخصی یا چیزی که خیلی همه دوستش دارن و عاشقشن، خیلی محبوبه. در واقع آیدل معنی بت هم داره. اگر اهل دیدن برنامه تلویزیونی باشید، برنامه‌ای هست با عنوان American Idol که یکی از برنامه‌های استعدادیابی هست و در واقع خواننده‌های خوب رو کشف میکنه. American Idol یعنی محبوب آمریکایی‌ها، با همین عنوان به کار رفته. Example A. This small metal idol illustrates the art of ancient Rome. metal به معنی فلزی هست. illustrate به تصویر کشیدن و نشان دادن بود. یعنی این بت فلزی کوچک هنر روم باستان را نشان می‌دهد. کلمه ancient رو داریم، دقت کنید CI در اینجا داره ش تلفظ میشه. ancient به معنی باستان یا خیلی قدیمی هست. Example B. John Wayne was the idol of many young people who liked cowboy movies. خب حتما با اسم هنرپیشه معروف جان وین آشنا هستید. جان وین محبوب بسیاری از افراد جوان بود یا بت بسیاری از افراد جوان بود
که فیلم های کابویی دوست داشتند. فیلم های حالا کاوبوی بگیم، کاوبوی به فارسی هم گفته میشه، یعنی گاوچران ها، فیلم های آمریکایی. جان وین محبوب بسیاری از جوانانی بود که فیلم های کاوبویی دوست داشتند. Example C. Scientists are still trying to identify this idol found in their ruins. یعنی دانشمندان همچنان در تلاشند که بتی را که در خرابه ها یافته اند شناسایی کنند یا تعیین هویت کنند. Identify. Word number 5. Jest. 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 دقت کنید که این کلمه رو به شکل فارسی نخونید. jest نگید. همچین چیزی نداریم. صدای ج داریم. jest. means joke, fun, mockery, thing to be laughed at, and also it is used as a verb, means to joke or poke fun. خب پس این کلمه هم یک اسم هست هم فعل هست به معنی جوک، خنده، mockery تمسخر، چیزی که باید به اون خندید. دست انداختن میشه to joke به معنی دست انداختن. poke fun هم مسخره کردن میشه یا باز همون دست انداختن. Example A. Though he spoke in jest, Mark was undoubtedly giving us a message. خب اینجا مارک فاعل جملمون هست، در ابتدای جمله معنی میکنیم. یعنی اگرچه مارک به شوخی حرف میزد اما بدون شک پیامی برای ما داشت. Undoubtedly یعنی بیشک. Example B. Do not jest about matters of morality. یعنی در مورد مسائل اخلاقی شوخی نکنید. morality به معنی اخلاقی بود. Example C. In some quarters, honesty and hard work have become subject of jest. یعنی در برخی از مناطق صداقت و سخت‌کوشی مورد تمسخر واقع شدند. Word number 6. Patriotic. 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 The stress is on the third syllable. Patriotic. The stress is on the third syllable. Means loving one's country. Showing love and loyal support for one's country. خب کلمه patriotic به معنی میهن پرست، وطن پرست، کسی که عاشق کشور خودشه یا نسبت به کشور خود عاشقانه و وفادارانه حمایت نشون میده. پس همون میهن پرست یا وطن پرست میتونیم معنیش کنیم. It is patriotic to accept your responsibilities to your country. پذیرش مسئولیت‌هایتان در برابر کشورتون نشانه میهن پرستی است. It is patriotic یعنی میهن پرستانه است هم میتونیم بگیم، به عنوان قید هم میتونیم اینجا معنیش کنیم. یعنی این میهن پرستانه است که مسئولیت‌های خودتون رو در قبال کشورتون قبول کنید. Example B. The patriotic attitude of the captive led him to refuse to cooperate with the enemy. خب attitude نگرش میشد. نگرش میهن پرستانه زندانی منجر شد، باعث شد، کلمه led him، lead to گفتیم یعنی منجر شدن، منجر شد که از همکاری با دشمن خودداری کند. Example C. Nathan این اسم رو Nathan میخونیم. Nathan Hale's patriotic statement has often been quoted. I regret that I have but one life to give for my country. یعنی جمله میهن پرستانه ناتان هیل اغلب اینگونه نقل قول شده است، quoted نقل شده است. افسوس میخورم که فقط یک جان دارم که برای کشورم بدهم. بریم با هم کلمه شماره 7 رو مرور کنیم. Word number 7. Dispute. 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 The stress is at the beginning. Means disagree, oppose, try to win, a debate or disagreement. خب کلمه dispute هم همینطور که میبینید در معنی های اول disagree, oppose
try to win به عنوان فعل به کار رفته و در معنی آخر a debate or disagreement به عنوان noun به کار رفته. معنیش موافقت نکردن disagree، مخالفت کردن oppose که هم معنی هستن، برای به دست آوردن چیزی تلاش کردن و as a noun it means بحث یا مخالفت debate disagreement بحث یا مخالفت. Example A. Our patriotic soldiers disputed every inch of ground during the battle. یعنی سربازان میهن پرست ما در طول نبرد برای به دست آوردن هر وجب از خاک وطن تلاش کردند. برای به دست آوردن هر وجب از خاک وطن تلاش کردند. Every inch، به جای اینکه ما بگیم هر اینچ از خاک، خب تو فارسی ما این اصطلاح داریم که میگیم هر وجب، پس همین رو به کار میبریم در ترجمه. Example B. The losing team disputed the contest up until the final minute of play. یعنی تیم بازنده تا آخرین دقیقه بازی تلاش کرد که برنده شود. Example C. Many occupants of the building were attracted by the noisy dispute. Many occupants of the building were attracted by the noisy dispute. یعنی بسیاری از ساکنان ساختمان جذب بحث پرسر و صدا شده بودند. were attracted یعنی جذب شده بودند، به طرفش کشیده شده بودند. Word number 8. Valor. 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 The stress is at the beginning, means bravery or courage. به معنی شهامت، شجاعت، جرأت به کار میره این کلمه. Example A. The valor of the Vietnam veterans deserves the highest commendation. خب veterans به معنی سرباز، کهنه سرباز، یعنی شجاعت سربازان کهنه‌کار یا کهنه سربازان ویتنامی شایسته بیشترین ستایش است. Example B. No one will dispute the valor of Washington's men at Valley Forge. هیچ کس نمیتواند به شجاعت مردان واشنگتنی در دره فورج شک کند. Example C. The fireman's valor in rushing into the flaming house saved the occupants from a horrid fate. یعنی شهامت مأمور آتش‌نشانی در هجوم به خانه شعله‌ور، flame به معنی شعله است، flaming house یعنی خونه‌ای که تو شعله بود، ساکنان را از سرنوشتی وحشتناک نجات داد. شجاعت مأمور آتش‌نشانی در هجوم به خانه شعله‌ور ساکنان را از سرنوشت وحشتناکی نجات داد. Word number 8. Lunatic. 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 The stress is at the beginning, means crazy person, insane, extremely foolish. Lunatic is an adjective. همطور که میبینید صفت هست، استرسش هم که اولش هست، به معنی شخص دیوانه، لایعقل یعنی کسی که بیعقله یا یه چیزی که بسیار احمقانه هست، میگیم lunatic. Only a lunatic would willingly descend into the monster's cave. یعنی فقط یک شخص دیوانه میتونه مشتاقانه willingly یعنی با اشتیاق میتونه مشتاقانه وارد غار هیولا بشه. dragon monster به معنی هیولا هست، dragon اگه بود اژدها میشد. Example B. Certain lunatic ideas persist even though they have been rejected by all logical minds. برخی از اندیشه های احمقانه باقی میمونن با اینکه تمام افکار منطقی آنها را رد کردند. Example C. My roommate has some lunatic ideas about changing the world. هم اتاقی من در مورد تغییر جهان ایده های احمقانه‌ای دارد. این هم از کلمه شماره 9.
Word number 10. Vein. Vein. Vein means mood. Mood. A blood vessel that carries blood to the heart. A crack or stream in a rock filled with a different mineral. خب معنی اول وین به معنی خلق و خو هست. معنی دوم a blood vessel رگ خونی که خون رو به قلب میبره. در واقع وین معنی سیاه رگ میده دیگه. سرخ رگ میشه artery که خون رو از قلب به بدن میبره. وین خون رو از بقیه اندام ها به قلب میاره، پس میشه سیاه رگ. و شکاف یا درز داخل یک تخته سنگ که با یک ماده معدنی متفاوتی پر شده است. پس 3 تا معنی متفاوت داره. Example A. A vein of lunacy seemed to run in the family. یعنی به نظر می رسید رگ حماقت در آن خانواده جریان داشت. lunacy حماقت میشه. lunatic adjective همین کلمه است. Example B. Mario's wrist was severely cut by the rock, causing his vein to bleed heavily. یعنی مچ ماریو با آن تخت سنگ به شدت یا به سختی شکافته شد و رگ او خونریزی شدیدی کرد. یا باعث خونریزی شدید رگ او شد. Example C. Explorations disclosed the rich vein of copper in the mountain. خب exploration اکتشافات رگه‌ای غنی از مس را در کوهستان برملا ساخت یا آشکار ساخت. خب شنیدین دیگه، میگن رگه طلا دیدن، رگه مس دیدن. پس هر ماده معدنی که در میان شکاف سنگ‌ها یافت بشه به عنوان رگه در واقع نام میبریم که همون وین هست. Word number 11. Uneventful. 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 The stress is on the third syllable on V sound. Uneventful means without important or striking happening. Without important or striking happening. به معنی چیزی که بدون رخداد مهم یا قابل ملاحظه‌ای باشه. Example A. After the variety of bewildering experiences at the start of our trip, we were happy that the rest of the journey was uneventful. یک بار دیگه میگم کلمه هایی داشتیم که تلفظش یه مقداری چالش برانگیزه. یکی کلمه variety بود، variety، و یکی کلمه bewildering و experiences. After the variety of bewildering experiences at the start of our trip, we were happy that the rest of the journey was uneventful. معنی جمله این هست، یعنی پس از انواع تجربه های مبهوت کننده در آغاز سفرمون خوشحال بودیم که بقیه سفر بدون رویداد مهم مقابل ملاحظه‌ای پیش رفت، انجام شد، یا بقیه سفرمون بدون واقعه بود، بدون رویداد قابل ملاحظه‌ای بود. Example B. Our annual class outing proved quite uneventful. Our annual class outing proved quite uneventful. خب annual که به معنی سالانه میشد، یعنی گردش دست جمعی سالانه. outing یعنی یه جورایی معنی field trip میده، گردش که از طرف مدرسه میرن. گردش دست جمعی سالانه کلاسمان کاملا یک نواخت بود، یعنی هیچ حادثه و اتفاقی توش پیش نیومد. Example C. The meeting seemed uneventful, but expert observers realized that important decisions were being made. به نظر می رسید که جلسه یک نواخت بود، اما ناظران خبره متوجه شدند که تصمیمات مهمی اتخاذ گردید یا گرفته شد. Word number 12. Fertile. Fertile.
fertile means bearing seeds or fruit, producing much of anything. خب fertile شاید تلفظ دیگه داشته باشه، fertile ممکنه شنیده باشید، ولی fertile تلفظ امریکن هست. bearing seeds or fruit یعنی چیزی که میوه یا بذر داشته باشه و producing much of anything چیزی که از هر چیزی زیاد تولید کنه. یه جورایی معنی بارور میتونیم بگیم داره کلمه fertile، یا اصلا خود بارور هم میتونیم بگیم هست. Example A. Chicks hatch from fertile eggs. chick به معنی جوجه هست. جوجه ها از تخم های بارور بیرون می آیند. hatch out، hatch به معنی بیرون اومدن جوجه از تخم هست، فعلی که به این منظور استفاده میکنیم. Example B. The loss of their fertile lands threw the farmers into a panic. خب کلمه fertile به معنی بارور برای زمین یا خاک هم به کار میره. خاک بارور یا زمین حاصلخیز یعنی خسارات زمین‌های حاصلخیز کشاورزان را به وحشت انداخت. یا میتونیم لاس رو از دست دادن هم بگیم. از دست دادن زمین‌های حاصلخیز کشاورزان را به وحشت انداخت. و آخرین مثال درس امروزمون. A fertile mind need never be uneasy about finding life uneventful. A fertile mind need never be uneasy about finding life uneventful. یعنی یک ذهن خلاق. خب ذهن اگر بگیم بارور حاصلخیز که نمیتونیم بگیم، پس براش معنی خلاق کریتیو رو میتونیم در نظر بگیریم. یک ذهن خلاق هرگز با یک نواخت شدن زندگی آشفته نمی شود. Need never be uneasy یعنی نیازی نیست که آشفته بشه. حالا ما میگیم آشفته نمی شود. این هم از کلمات درس امروزمون و بریم با هم کاربرد اونها رو در بخش words in use ببینیم. The title of today's reading is Record Holders. The Guinness Book of World Records is full of fascinating facts. For example, the champion commuter is Bruno Luthart of Germany, who traveled 370 miles each day for 10 years to his teaching job and was late only once because of a flood. The record for being buried alive is held by Emma Smith of Ravenshead, England. She was confined in a coffin for 100 days. What a way to spend the idle hours. Peter Clark of London collected 1,276 autographed pictures of famous men and women. Obviously, not all were his idols, but he did set a record. What drives people to these unusual practices? Some are simply done in jest, some for patriotic reasons. Certainly, no one would dispute the valor of the record makers, even if the records themselves may be no more lasting than a popular song. While one need not be a lunatic, he must have a vein of recklessness to participate in such activities as bungee jumping, high diving, or parachute jumping. If you are tired of leading a dull, uneventful life, remember the mortals whose fertile imaginations have found novel ways to add excitement to their lives. خب این هم از متن امروزمون در مورد رکوردداران گینس. لطفاً در پایان درس مطابق معمول تمرین ها رو با استفاده از کلمات جدیدی که در درس یاد گرفتید انجام بدید و جمله ها رو کامل کنید. خب دوستان عزیز، درس 31 مون هم به پایان رسید. امیدوارم از درس استفاده کرده باشید. مطابق معمول تکرار میکنم، تمرین تکرار فراموش نشه.
حتما درس رو بخونید، مرور کنید و همچنین درس‌های قبلی رو هم دوره کنید تا وقتی به انتهای کتاب میرسیم کلماتی که اون اول خوندیم فراموش نکنید. بهترین روش برای یادگیری غیر از تمرین و تکرار این هست که سعی کنید خودتون هم با کلمات جدید جمله بسازید. و قبل از اینکه درس رو به اتمام برسونیم لطفاً ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید و کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.